الحمد لله و الصلاة و السلام علی رسول الله. اما بعد، از ما سوال شده است که حکم ملت پرستی، قوم پرستی چیست؟ بارک الله فیکم. البته ملت پرستی، قوم پرستی، قومگرایی یک مریضی است که امروز در بین امت اسلام به نهایت انتشار شده است و رسول اکرم صلی الله علیه و سلم به صحابگانشان، به این یارانشان که در اطرافشان بودند، همیشه در این مسئله در باب ملتگرایی صحبت میکردند و منع میکردند و نهی میکردند. حتی آمده است که العصبیه لیس منا، یعنی تعصب کردن به قوم، ملتگرایی کردن، قومگرایی کردن، کسی که این عمل رو میکرد از ما نیست. و البته ملتگرایی، قومگرایی این امر جاهلیت است، این عملی جاهلیت است. و علما میگویند این چنین در مسئله البته ملتگرایی ابن باز کتاب نوشتند و در کتابشون عربگرایی رو رد میکنند و کفر مینامند. یعنی هر کسی که بگوید ملت من در نزد من یکمین درجه است، گرچنده که در ملت من مسلمان باشد، کافر باشد، رافضه باشد، بودیست باشد، این ملت من از دیگر ملت ها پیش می ایستد، برای من نزدیک است و پیش است. یعنی تولای تبرعش رو، دوستی و دشمنیش رو به خاطر ملت میکند. البته داند که میگن این عملش کفر است و همین انسان کافر میشد. یعنی در ملتش خریستیان، یعنی گفتیم اهل کتاب است، یهود یا نصارا، در ملتش بودیست است، مشرک است، میگوید این مشرک به من نزدیکتر است نسبت به یک مسلمانی که از ملت من نیست. مشرک از ملت من باشد، بودیست از ملت من باشد، یهود نصارا از ملت من باشد، به من نزدیکتر است نسبت به یک مسلمانی که از دیگر ملت باشد. و البته این چنین قومگرایی کردن کافر میشد، کفر است و صاحبش کافر میشد. و چگونه که بعضی از شاعرهای عرب نوشته است که عرب کسی نباشد این عرب است و این از قوم من است، گرچنده که یهود است و نصارا است و کسی نباشد از من است. یعنی امروز یهود و دشمنان اسلام کوشش میکنند و البته کوشش هم کردند و موفق هم کمی شدند برای این که ملتگرایی و قومگرایی را در بین امت اسلام وارد سازند. ترک خودش را از تمام دیگر انسانها افضل داند و ترک ملت خودش را دوست دارد، گرچنده که ملتش یک قسمش کافر باشد. فارس بگوید که من از همه افضلم و یک انسان فارسی به من از دیگر انسانها بهتر است، گرچنده که مجوس باشد. عرب بگوید که ما عربیم، ما بهترینیم، گرچنده که این عرب یهود یا نصارا باشد، بر من نزدیکتر است نسبت بر یک مسلمانی که از دیگر. پاکستان، هندوستان و تاجیک و هر یک ملت اگر خودش را این طور فکر کند، البته یک کفر را انجام داده است و همین یک نقشه یهودی است که در بین امت اسلام کاریده شده است و امروز ما به چشم سر خود میبینیم که این عمل انجام میشود و همین سبب شکست مسلمان ها است. یعنی ببینید، یک ملتگرایی امر جاهلیت، کار جاهلیت، یک بدبختی جاهلی که مخالف عقیده اهل سنت و الجماعت است، مخالف قرآن و سنت و صدر اسلام از صحابه و تابعین است، امروز سبب شکست امت اسلام شده است. برای آنکه امروز ما تولا و تبرع من را نه به خاطر توحید و اسلام بلکه به خاطر قوم و ملت میکنیم. پس الله سبحانه و تعالی میگه انما اکرمکم عند الله اتقاکم، انما اکرمکم عند الله اتقاکم. مکرمترین شما، بهترین شما در نزد الله با تقواترین شماست. ملتگرای شما نه، با تقواترین شماست. یعنی در بین امت اسلام سیاه و سفید، از قوم فلان و این فلان وجود ندارد. همه مسلمان یک ملتند، ملت ابراهیم حنیف که از شرک دورند و موحدند و اینها بهترینشان در نزد الله با تقواترین اینها است. از ملت بهترین را جدا نمی کنند. بارک الله فیکم. پس با جوانان نصیحت میکنیم که ملتگرایی را یک طرف گذارند و دانند که این شکست است و این عقب روی است و این شرمندگی است. خصوصا کمونیست های لعین دولت شیوعی ملحدی در زمان
70 ساله که در زیر مستملکه اونها، افسوس که متاسفیم که دولت ما قرار داشت، به نهایت یک ویروس شدید را در بین این مسلمانان آسیای مرکزی گذاشتن که ملتگرایی است. و بخصوص در تاجیکستان. در تاجیکستان وقتی که عموما نظر میکنیم میبینیم که میگویند جنوب و شمال ها یک عیب های خاص خود را دارند و جنوب ها عیب خاص خود را دارند. حتی کمونیست ها هم همتر تعلیم دادند که میگویند جنوب میگه شمال این بودیک است، شمال میگه جنوب این گاو است. اعوذ بالله من ذلک. یعنی مسلمانی جدا نمیکنند. در جنوب چقدر مسلمان های خوب است و در شمال چقدر مسلمان ها و علمای خوب است، اما عموما جنوب و شمال با وجود علماش و با وجود مسلمانش به هم دیگر طعنه میزند. و این چنین وقتی که نظر به خود جنوب میکنیم یا که به خود شمال میکنیم، شهر را از ناحیه جدا کردند. شهری ها، ناحیگی ها را، قشلاقی ها، دهاتی ها را به نهایت طعنه ها میزنند و به هر یک دهه وقتی که نظر میکنید دهه دیگر را، و وقتی که به درون دهه وقتی که نظر میکنید هر یک محله دیگر را، و وقتی که به درون محله نظر میکنید هر یک شارع، هر یک راه یا کوچه دیگر را طعنه میزند. محلگی، قومگرایی، کوچه بازی، دهگرایی، ملتگرایی اعوذ بالله من ذلک وجود دارد که البته شکست ملت ما، شکست تاجیکا من تصور میکنم از همین است. و همین ملتگرایی از کجا به وجود آمده است؟ از جاهل موندن، از بی‌علمی و از جهالت از اصل اسلام، از فرهنگ اسلامی و از جاهل موندن از عقیده اسلامی. چرا که ببینید ما وقتی که به دیدستی که امروز در تاجیکستان است نظر میکنیم، تا مکتب میانه تا صنف 11 بعد از این به دانشگاه نظر میکنیم، چی تعلیم میگیریم؟ هیچ چیز وجود ندارد، همش جهالت و احمقی است، کمونیستی است. از صنف 1 مکتب میانه تا صنف 11 یک سخن در موضوع محلگرایی وجود ندارد که محلگرایی رو رد بکند، بلکه تشویق به محلگرایی میکند. این استادهایی که امروز در مکتب‌های میانه خون کمونیستی دارند تشویق به محلگرایی میکنند و یگان تعلیم تربیوی، اخلاقی و دوری از محلگرایی وجود ندارد. و بعد از این وقتی که به دانشگاه میروید، این چنین در دانشگاه ها باز همون اساس کمونیستی محلگرایی وجود دارد که عاقبت همین شرمندگی، شرمساری، هم از نظر اقتصاد، هم از نظر فرهنگ، هم از نظر معنویات، هم از نظر سیاست شکست خوردن این ملت مسلمانی تاجیکی ماست. بارک الله فیکم. باید مسلمان از این عملها دور باشد و البته محلگرایی این یک قسمش انسان رو کافر میکند و قسم دیگرش این گناه